فاذا فرغت فانصب و الی ربک فارغب. چقدر این سوره رو خوندین؟ میدونی معنیش چیه؟ فاذا فرغت فانصب و الی ربک فارغب. میگه هر وقتی که از کار خیری فارغ شدید، نگذار بین کار خیر تو و مفید تو با کار خیر بعدی که شروع میکنید فاصله بیفته، فراغ بیفته. وقتی فاصله افتاد تو سرد میشید. میگه کار خیر و پایانش آغاز یک کار خیر دیگر شروع بکن که به هم وصل باشه. و میگه فنصب. فنصب یعنی چی؟ یعنی کار خیر سختی داره، تحمل باید بکنید، صبر و بردباری باید داشته باشید، اذیت و آزار داره، چون راه بهشته، همش خار و خاشاکه. راه جهنم نیست که اتوبان و جاده اسفالت بدون دستانداز و موانع باشه، که آسفالت و استاندارد بدون دستانداز و موانع، چون راهش راه شهواته. اذا فرغت فانصب. نصب یعنی تحمل سختی. بعد دنبالش میگه و الی ربک فارغب. اگر میخوای از کارها برکت و بهره ببرید، باید اون کارها رو رنگ و بوی خدایی بهش بدید. حتی اگر معلم زبان انگلیسی هستید، معلم نقاشی و طراحی هستید. یه زمانی استوانه‌های قدیم وقتی مسجد درست میکردن، خودش با کارگراش میرفتن وضو میگرفتن، خشتای مسجد رو میگذاشتن. ولی امروز مهندس تو مسجد هم داره محراب رو تنظیم میکنه، سیگارش رو دود کرده. خیلی چیزها به هم خورده. یک توبه جانانه لازمه. و الی ربک فارغب. تو هر کاری مشتاق و راغب الی الله باش، راغب به سوی پروردگارت باش. لنهدینهم سبلنا. جالبه که خداوند میگه ما راههای منتهی شده به خودمونو نشونش میدیم، باز میکنیم براش. مگر راه رسیدن به خدا یک راهه؟ صدها و هزارها راهه. حتی یه لبخندی که یک غمی و یک باری را از برادری سبک بکنید، یه لبخند، اینم یکی از راههای رسیدن به خداست. تبسمک فی وجه اخیک صدقه. یه لبخند تو صورت برادرت بزنید، یه حرف خیری، جواب سلامش درست بدید، مصافحه درست باش بکنید. اینا همه راههای رسیدن به رضای خداست. پس یک راه نیست. نماز یک از راه هاست، روزه یک از راه هاست، زکات یک از راه هاست، صدقه یک از راه هاست، نوازش یتیم یک از راه هاست، علم یک از راه هاست، مهمان نوازی، سخاوت، شهامت و کاری به کافر و مسلمان نداره. انسان 3 تا رحم داره، انسان 3 تا برادر و خواهر داره. یک خواهر خویشاوندی، برادر و خواهر خویشاوندی، 2 برادر و خواهر همکیش و مسلمان، و 3 برادر و خواهر هم نوع و انسان کافرم باشه. شما میدونید این حصاری که بر غزه ایجاد کردن 3 سال الان، تو این کشتی آزادی 600 نفر بودن تو یک کشتی. حتی یهودی هم بودن، از اروپا بودن. امروز دوباره یک کشتی از ایرلند حرکت کرده برای فک حصار غزه. و ترکیه واقعا هزینه کرد، 9 نفر از جواناشو هزینه کرد. دنیا که الان بلند شده، تو شبکه ها نگاه بکنید که چطوری همش وقتی صحبت از غزه میشه صحبت از اردوغان میشه، وقتی صحبت از ترکیه میشه. سبحان الله، ترکیه داره میره با این حرکتش که دوباره قطب جهان اسلام بشه، یک اسلام مدرن و زیبا و جذاب و متناسب روز. هنوز 2 میلیون خورده ای مسلمان ترک زبان عثمانی ها در کشور آلمان هستند که چند سال پیش خود آلمان تلاش میکرد که اونها رو بیرون بکنه. تا قلب اروپا پیش رفتند. من رمضان گذشته، نه رمضان قبلش، یکی از شبها پخش میکرد سفره افطاری در استانبول و شبکه الجزیره نشون میداد که شهرداری استانبول
سالون رو ایجاد کرده بود، افطاری برای عموم، خیلی منظم. بعد یک مصاحبه کرد با یکی از اونها، گفت که اتحاد اروپا اگر میخواد ترکیه رو بپذیره که جزو اتحادیه اروپا بشه، این بار دیگه اگر میخواد ما رو بپذیره، ما با حجاب زنهامون باید ما رو بپذیره. دیگه ما حجاب زنهامون رو نمیذاریم که خواهش میکنم ما رو بپذیرید، باشه زنهامون بی حجاب باشن. اگر میخواد بپذیره، ما رو با رمضانمون باید بپذیره، با نمازمون، با روزمون، با اخلاقیاتمون باید ما رو بپذیره. جوانای عزیز، خصوصا اکثر این جمع دانشجوها هستن. 4 تا جهاد، 5 تا جهاد داریم. آخر آیه میگه و ان الله لمع المحسنین. هر کسی که نیکوکار باشه، نگفته عرب باشه، عجم باشه، حاکم باشه، محکوم باشه، تاجر باشه، فقیر، نه. و ان الله لمع المحسنین والذین جاهدوا فینا لنهدینهم سبلنا. و خداوند همراه نیکوکاران است. کسانی که محسن هستند، نه کسانی که حسن هستند. فرق بین محسن و حسن. شاید تو خوب باشی، حسنی، ولی اگر خوبی رو به دیگران انتقال دادید، به فکر خوب شدن دیگران و اصلاح جامعه شدید، تو محسنید. خداوند گفته و ان الله لمع المحسنین، کسانی که نیکوکارن. 5 تا جهاد داریم: جهاد مالی، جهاد تبلیغی، جهاد تعلیمی، جهاد سیاسی و جهاد نظامی. و جهاد نظامی 5 تا جهاد. جهاد مالی، خونه 10,000 تومان 20,000 تومان هزینه بکنید، یا میگه باید برای مکتب خانه بچه هامون خیر پول بده، پول لواشک و پفک و چیپس و بستنی و آبیوش خودت میدید. ولی پول کلاس قرآنش باید یک نفر دیگه بده. به مراتب پولی که برای پفک و چیپس و بستنی میدید و آدامس میدید، به مراتب از اون شهریه مکتب خانه بالاتره. حساب بکنید. باور کنید روز 2,000 تومان بچه داره میخوره. بریم مکتب خانه میگن ماهی 10,000 تومان، 2 ماه 20,000 تومان. ما 2 تا تقوا داریم: تقوای عام و تقوای خاص. قاطی نکنیم. تقوای خاص حاکم نماز خواندنش نیست، روزه گرفتنش نیست، تلاوت قرآنش نیست. چیزی که خداوند از حاکم اول بازپاس میکنه و اونو مورد مؤاخذه قرار میده، تقوای خاصشه، عدالته. و تقوای یک تاجر متمکن، نمازش جای خودش، روزش، این تقوای عمومیه. تلاوت قرآنش، ذکرش، فلانش، همه چی جای خودش. تقوای یک تاجر انفاق برای نصرت دین خدا و بندگان خدا. تقوای یک مجاهد، نماز خوندن، باید شمشیر دست بگیره، اسلحه از حد و مرز ممالک اسلامی. تقوای یک معلم و عالم باید صادقانه و خالصانه تعلیم بده، این تقواشه. و تقوای یک دانشجو و دانش آموز، این که در کنار نماز خوندن و روزه گرفتن و ذکر و اخلاقیات بچسبه به درس بخونه. و تقوای یک زن، اینی که مردشو به عفت برسونه که در هیچ مجالی دیگه اعتنایی به کسی نکنه. و تقوای یک مرد باید زنشو به عفت برسونه. و هلم مجرا. پس تقوای خصوصی خیلی مطرحه. اگر شما یک تاجر هستید، متمکن هستید، بیاید به مکتب خانه بگید که شما هر چی کم آوردید، بچه های یتیم و فقیر هر چی کم آوردید مال من، اونا فرزندان منن، لیستش به من به 10 نفر، 15 نفر، 20 نفر. برای ما جامعه اهل سنت زشت نیست که حقوق معلمین مکتب خانه که ماهی 100,000 تومان بوده، تو تیر و مرداد، گرمای طاقت فرسای تیر و مرداد، که عقیده و احکام و تجوید و تلاوت و حدیث و فقه و سیرت یاد بچه های ما دادن، تو تیر و مرداد از سال گذشته تا امسال 1 سال بمونه. اونم 2 تا 100,000 تومان، 200,000 تومان، ما 500,000 تومان بهشون میدیم. ولی وقتی ساز میاد دیگه نمیدونیم، 10 میلیون 15 میلیون. امروزه دیگه برای خواستگاری 10-15 میلیون هزینه، برای خواستگاری ها، برای عقد دوباره یک هزینه، برای عروسی دوباره یک هزینه. از کجا آوردیم؟ طرف میره حج برمیگرده 10-15 میلیون پذیرایی میده. 10 تا دوربین، 20 تا دوربین گاو بردن تو فرودگاه، زیر پاش دارن خون میکنن. خونی که زیر پای کسی، رو پای کسی بکنید، اون گوشت حرامه، اصلا از نظر شرعی حرامه کسی بخوره.
قل ان صلاتی و نسکی و محیای، زیر پای عروس داماد خون میکنن، پاشون بزنن تو خون، اون گوشت دیگه خوردنش حرامه. زیر پای حاجی که رفته گفته لبیک اللهم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد و النعمت لک و الملک لا شریک لک. آینه ماشین رو زیر کشیدن، تو آینه ماشین رو در نشستن، بالای ماشین نشستن، از حاجی دارن همینجور بوق میزنن تا به خونه برسن. مسیر همه چیز داریم منحرف میکنیم. ولی اون چیزی که ما باید سرمایه‌گذاری بکنیم، ما سال گذشته حساب بکنید امسال 60,000 دانش آموز، یعنی حساب بکنیم مکتب خانه ها، یعنی سهام خداوندی، خداوند اونو چه سهامی کرده. یالا بیار 60,000 سهم لازمه، 60,000 سهم 20,000 تومانی. یه نفر 10 تا سهم بخره، یه نفر 5 تا سهم بخره، یه نفر 2 تا سهم بخره. نتیجهش چیه؟ بهشت فردوسه. جهاد مالی، جهاد تعلیمی، توی کدوم یکی شرکت میخوای بکنی؟ جهاد تبلیغی، جهاد سیاسی، اینایی که الان بالاخره به همچین رشد سیاسی رسیدن جهاد سیاسی کردن. و جهاد نظامی که هیبت مسلمان هاست، اگر این برداشته بشه مسلمان ها، غیر مسلمان ها، صلیبی ها در مسلمان ها طمع میکنن، طمع کردن که آمدن دیگه، چون جهاد نظامی برداشته شده. شیخ زیایی رحمت الله علیه میگفت که 80% مسلمان ها به خیرن، 20% خرابن که اون 20% بلنگو دستشونه. چه دقیق میگفت، خدا رحمتش بکنه. میگفت 80% مسلمان ها به خیرن، 20% فاسدن خرابن، ولی اون 20% بلنگو دستشونه، مرزها دستشونه، امکانات دستشونه. مصر که میاد شالده فولادین درست میکنه بین مصر و غزه که کمک نرسه به اهل غزه، ولی باور بکنید این حکومتش این کار انجام میده. اون 80 میلیون مصری اگر که یک ندای جهاد داده بشه، باور کن دختر و پسر همه میریزن. از نماز جمعه چی میخوان؟ یه خطبه عربی بره بالا بیاد پایین که نفهمیم مسئولیت ما چیه، این غیرت ما حرکت نکنه، به جوش نیاد. بالاخره قافله داره حرکت میکنه، ما در جا نزنیم. همه تون امکانات دارید، اگر پول ندارید زبان خیر دارید، همینم ندارید دعای خیر. خدایا کسانی که کار میکنن من توانش ندارم، خدایا نصرتشون بکن. خدایا به همسایه پولدار من توفیق بده تا خیر بکنه. این دعا میتونید بکنید اگه فقیرید. تو این دعا که باور کن قفل دلش باز میشه. یه دوستی تعریف میکرد، میگه 1 میلیونر با من رفیقه، یک مدرسه درست میکردیم، من پول داشتم که خودم 5-6 میلیونم بدم، ولی گفتم حالا این دستش اینطوریه، من باید کمک بکنم، اگر شده با 10,000 تومان دست این برادر میلیونرم باز بکنم تا یه خدمتی بهش بکنم. میگه رفتم پیشش، اگه گفته بودم 5 میلیون بده نمیداد، چون دستش بسته بود. گفتم این در شیشه میخواد 10,000 تومان پول شیشه. گفت باشه 10,000 تومان میدم. میگه من پول شیشه نمیخواستم 10,000 تومان، من میخواستم که این دست با 10,000 تومان باز بشه. یه بار که باز شد طعمش دید، بار دوم باز شد با 20,000 تومان، بار سوم با 30,000 تومان، کم کم جزء خصلتش میشه، جزء شخصیتش میشه دیگه، میره چه تو میلیون، کم کم تو میلیون. سال گذشته تو مسجد جامع من صحبت کردم، یه جوونی آمد بعد پیشم درباره مکتب خانه ها، گفت شیخ من میخوام یه مبلغی برای همون مکتب خانه های جاس بدم ولی روم نمیشه. گفتم چرا روم نمیشه عزیز؟ گفت خیلی مبلغ کم ناچیزه، شما هم یه چیزی گفتی بالاخره اون حال ما بالاخره کمی عاطفه های دینی ما به جوش آمد. حالا معذرت میخوام که خیلی مبلغی که شرمنده است، یعنی برای کار خیر همچین مبلغی. بعد دست چکش در آورد 2 میلیون چک کشید. میگه شرمنده، معذرت میخوام که خیلی مبلغش کمه، ولی حالا این 2 میلیون. از قافله عقب نمونی، با درمی، با دعایی، با خدمی، با حرف خیری، با هر چی میتونید. 5 تا جهاد درسته؟ جهاد مالی، جهاد تعلیمی، جهاد تبلیغی، جهاد سیاسی، جهاد نظامی، و هر کدومش که میتونید. خواهرها برادرها همه سهیم باشین. این 60,000 نفر مکتب خونه امسال دیگه حقوق سال گذشته نمونه. یالا الان وقتشه تصمیم بگیرید.
محله دامایی 2 میلیون میخواد، مثال دارم میزنم. خب روستاهای دیگه هستن، مناطق دیگه هستن که بیشتر میخوان. قرار نشده که 50 میلیون تو دامایی فقط برای دامایی، هرچی اینجا لازم هست مصرف میکنیم. جاهایی که حتی بعضی روستاها رفتیم رحلشون میدونی چیه؟ رحلشون، حالا اینجا ما پروژکتور نوردیم که نشونتون بدیم، رحلشون حلب روغنه، قوطی روغنی اینطوری وسطش خم کردن، رحل گذاشتن، رحلشون دمپایی ندارن. باید این عاطفه ما بالاخره، این حس خفته ما باید یک تلنگری بخوره، بیدار بشه دیگه. بالاخره وقتی بیدار بشه که مفید باشه، اما غیر مفید باشه دیگه فایده نداره. موفق و مؤید و سربلند باشید. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا و نبینا محمد و علی آله و اصحابه و سلم اجمعین. موفق و مؤید و سربلند باشید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.